گشت گرداگرد مهر تابناک ایران زمین، روز نو آمد و شد شادی برون زن در کمین. ای تو یزدان، ای تو گرداننده مهر و سپهر، برترینش کن برایم این زمان و این زمین. فردوسی بزرگ در شاهنامه سرچشمه‌های تاریخی و پیدایش نوروز و به اسطوره جمشید از پادشاهان پیشدادی پیوند داده و در جای جای شاهنامه 33 بار از نوروز نیایش کرده. همیهنانم، این جشن زیبای کهن نوروز رو بر شما شاد و پیروز می‌دارم. نوروز نماد جاودان نو شدن است، تجدید جوانی جهان کهن است. زینها همه خوبتر که هر نو شدنش، بازآور نام پاک ایران من است. میهنان نازنینم، من ایرج امیری، یکی از کنشگران حزب سکولار دموکرات ایران، فرارسیدن نوروز 2583 را به شما شاد باش میگویم. امیدوارم در سالی که در پیش رو داریم بتوانیم دست در دست و دوش به دوش یکدیگر برای رهایی و بازسازی کشورمان به پیشگامی شاهزاده رضا پهلوی کوشا باشیم. نوروزتان خجسته و شاد. پاینده ایران. من الهه هستم از حزب سکولار دموکرات ایران. فرارسیدن نوروز بازدانی یادآور شکوه ایران بر همه ایرانیان پاکپندار، رازگفتار و نیکردار خجسته باد. باشد که آغاز امسال پایانی باشد بر اهریمن تباهی حاکم بر سرزمین مقدسمان ایران. نوروز خجسته. درود بر همه هموطنان عزیزم. نوروز نوید پایان تاریکی و سرما و نماد آغاز زندگی و مهر و دوستی است. اکنون زمان پیوند برای براندازی رژیم اهریمنان از سرزمین ما ایران است. جشن کهن نوروز بر شما فرخنده باد. به امید آزادی ایران، به امید آزادی همه همیهنانم که در بند هستند. پاینده ایران، جاوید شاه.